سلام، من آرشم. اینجا کانال پرژن پویتری و اگر در حال تماشای ما هستید قطعا از علاقه‌مندان به شعر و ادب پارسی هستید. بنابراین دعوتتون میکنم به تماشای قسمت 22 از شاهنامه فردوسی. همونطور که عرض کردم رسیدیم به قسمت 22 از شاهنامه فردوسی، این منظومه جذاب و تمدنی پارسی. اگر 21 قسمت گذشته رو تماشا نفرمودید، لینک پلیلیستش رو این بالا تقدیم حضورتون میکنم، حتما تماشا بفرمایید، حائز اهمیت هست. علل خصوص 11 قسمت گذشته، حالا 10 قسمت ابتدایی پیش گفتار شاهنامه بود که خب یه مقدار از محور اصلی شاهنامه دور هست، اما 11 قسمت پس از اون، یعنی از قسمت در حقیقت 10 تا 21 حائز اهمیت هست، حتما تماشا بفرمایید. به پادشاهی های گوناگونی پرداختیم. طبق معمول براتون خلاصه ای رو عرض میکنم. از پادشاهی کیومرث شروع کرد فردوسی که 30 سال به طول انجامید. باید پادشاهی میرسید به فرزندش سیامک، اما اینطور نشد چون سیامک به دست خرورای دیو کشته شده بود. بنابراین پادشاهی میرسه به نوه کیومرث یعنی هوشنگ که پادشاهی او هم 40 سال به طول انجامید. پس از هوشنگ میرسه به فرزندش طهمورث که پادشاهی طهمورث هم 30 سال به طول می انجامه و پس از طهمورث میرسه این تخت و سریر پادشاهی در حقیقت به جمشید که پادشاهی او 700 سال به طول می انجامه. 600 خورده سالش رو با هم جلو رفتیم. بسیاری از امورات و خدمات در این دورانی که عرض کردم به بشر داده میشه، انواع و اقسامش، و خب وقتی به جمشید میرسه دیگه تقریبا به بهترین نقاط خودش میرسه. مردم و جانداران نامیرا میشن، رودها نخشکیدنی میشن، غذاها تمام نشدنی میشن، قحطی ریشه‌کن میشه و خب دهه‌ها به این شکل ادامه پیدا میکنه و لحظه جمشید به خودش میاد و همه اینها رو از خودش میبینه. لشکریان و موبدانش رو فرا میخونه و میگه خور و خواب و آرامتان از من است، همان پوشش و کامتان از من است. اصلا هر چی دارید از منه، همه این جهان رو من این شکلی به سامان کردم. و فراموش میکنه که اگر او به این قدرت نائل شده به واسطه فر ایزدی است که یزدان به او عطا کرده و شروع میکنه جلوی یزدان اظهار فضل و دانایی و قدرت کردن و همین باعث میشه که یزدان فر ایزدی رو از او بگیره و جمشیدی که افول ناکردنی به نظر میرسید کم کم روند نزولی رو پیش بگیره و به افول نزدیک بشه. همینجا از داستان فردوسی اومد بیرون، پرداخت به مملکت تازیان، به اعراب پرداخت و گفت یک مرداسنامی اونجا بود که انسان نکویی بود، فرزندی داشت به نام ضحاک که در قسمت قبلی پرداختیم به این که این ضحاک نیکسرشت نبود، بدبنیاد بود و در حقیقت به کمک ابلیس پدر خودش رو میکشه که جای او رو در تخت پادشاهی بگیره و این اتفاق هم میفته. ابلیس او رو هدایت میکنه، میگه من یک چاهی وسط مسیر مرداس پدرتو میکنم. پدرش داخل این چاه میفته و بشکست، پس موفق میشه با همراهی ضحاک مرداس رو به قتل برسونه و ضحاک رو بشونه جای پدرش و بشه پادشاه تازیان. و این قسمت میپردازیم به ادامه داستان که بسیار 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 حائز اهمیت و مهم هست. اگر خاطرتون باشه در قسمت قبلی تا بیت 121 از پادشاهی جمشید رو با هم خوندیم، جلو اومدیم، بنابراین میرسیم به بیت 122. به بعد امروز با هم 40 بیت رو میخونیم. ابتدا براتون میخونم، میریم برمیگردیم و با هم تحلیلش میکنیم. پس از همکاری ضحاک با ابلیس برای کشتن پدرش و پس از اینکه به جای پدرش به عنوان پادشاه اعراب میشینه، بیت 122: چو ابلیس پیوسته دیدان سخن، یکی پند بد را نو افگند بن. بدو گفت گر سوی من تافتی، ز گیتی همه کام دل یافتی. اگر همچنین نیز پیمان کنی، نپیچی ز گفتار و فرمان کنی. جهان سر به سر پادشاهی تو راست، دد و مردم و مرغ و ماهی تو راست. چو این کرده شد ساز دیگر گرفت، یکی چاره کرد از شگفتی شگفت. جوانی برآراست از خویشتن، سخنگوی و بینادل و پاکتن. همیدون به ضحاک بنهاد روی، نبودش جز از آفرین گفت و گوی. بدو گفت اگر شاه را در خرم،
یکی نامور پاک خالیگرم. چو بشنید ضحاک بنواختش، ز بهر خورش جایگه ساختش. کلید خورشخانه پادشاه، بدو داد دستور فرمان روا. فراوان نبود آن زمان پرورش، که کمتر بود از کشتنی ها خورش. ز هر گوشت از مرغ و از چارپای، خورش کرد و آورد یک یک به جای. به خونش بپرورد برسان شیر، بدان تا کند پادشاه را دلیر. سخن هر چه گویدش فرمان کند، به فرمان او دل گروگان کند. خورش زرده خایه دادش نخست، بدان داشتش یک زمان تندرست. بخورد و بر او آفرین کرد سخت، مژه یافت خواندش ورا نیک بخت. چون این گفت ابلیس نیرنگ ساز، که جاوید زی شاد و گردن فراز. که فردات از آن گونه سازم خورش، کزو باشدت سر به سر پرورش. برفت و همه شب سگالش گرفت، که فردا ز خوردن چه سازد شگفت. دگر روز چون گنبد لاژورد، برآورد و بنمود یاقوت زرد. خورش ها ز کبک و تذرو سپید، بسازید و آمد دلی پر امید. شه تازیان چون به خوان دست برد، سر کم خرد مهر او را سپرد. سه دیگر به مرغ و کباب بره، بیاراست خوان از خورش یک سره. به روز چهارم چو بنهاد خوان، خورش ساخت از پشت گاو جوان. بدو اندرون زعفران و گلاب، همان سال خورده می و مشک ناب. چو ضحاک دست اندر آورد و خورد، شگفت آمدش زان هشیوار مرد. بدو گفت بنگر که تا آرزوی، چه خواهی بخواه از من ای نیک خوی. خورشگر بدو گفت که ای پادشاه، همیشه بزی شاد و فرمان روا. مرا دل سراسر پر از مهر توست، همه توشه جانم از چهر توست. یکی حاجت هستم به پیروز شاه، وگرچه مرا نیست این پایگاه. که فرمان دهد تا سر کتف اوی، ببوسم بر او برنهم چشم و روی. چو ضحاک بشنید گفتار اوی، نهانی ندانست بازار اوی. بدو گفت دادم من این کام تو، بلندی گرد زین مگر نام تو. بفرمود تا دیو چون جفت اوی، همی بوسه داد از بر سفت اوی. ببوسید و شد در زمان ناپدید، کس اندر جهان این شگفتی ندید. دو مار سیاه از دو کتفش برست، غمی گشت و از هر سوی چاره جست. سرانجام ببرید هر دو ز کفت، سزد گر بمانی بدین در شگفت. چو شاخ درخت آن دو مار سیاه، برآمد دگر باره از کتف شاه. بریم برگردیم با هم تحلیلش میکنیم. خب بریم بپردازیم به تحلیل این ابیات که هرچه بیشتر در عمقش فرو میریم جذابتر میشن. امیدوارم معنا و مفهوم پشت این داستانها رو دریافت بکنید. حالا در انتهای داستان ضحاک مفصل براتون صحبت میکنم که اصلا فلسفه حضور ضحاک میان شاهنامه چی هست و چرا از اعراب انتخاب شده. باهوش باشید متوجهش میشید. در بیت 122 میگه چو ابلیس پیوسته دیدان سخن، یکی پند بد را نو افکند بن. ببینید این آن سخن که میگه، اون آن سخنی که داره ازش یاد میکنه دو معنی داره. یکی برمیگرده به اون نقشه و برنامه‌ای که برای مرگ پدر ضحاک با هم چیده بودن مرداس، و اما معنی دومش برمیگرده به همون عهد و پیمانی که ضحاک با اهریمن بسته بود که تو هر چی بگی من انجام میدم و به کسی هم چیزی نمیگم. این پیوسته بودن سخن کنایه از برقرار بودن همون قول و قرار داره. بنفکندن هم یعنی پیریزی و آغازیدن. چون ابلیس پیوسته دیدان سخن، میگه زمانی که اهریمن متوجه شد ضحاک نه پدر خودش هم کشت، این سر همون عهد و قول و قراری که با من بسته، سر اون سوگندی که خورده با من باقیه، یکی
پند بد را نو افکند بن. یک بار دیگه یک نیرنگ و حیله بد رو آغاز کرد. دید خب حالا به اون مسیری که میخواستیم برسیم رسیدیم، مرداس رو که کشتیم، حالا بریم سراغ مرحله بعدی. بدو گفت گر سوی من تافتی، زگیتی همه کام دل یافتی. این موقوف المعانی هست با ابیات بعدی. تافتن سوی کسی یعنی به سمت کسی رفتن، مطیع کسی شدن. بهش گفت تو که گرویدی به من و ایده منو به کار بستی و همین در جهت هم به خواسته و آرزویی که در جهان داشتی رسیدی دیگه، جای بابات نشستی. قرار بود بهت وعده داده بودم که اگر این کار رو بکنی جای پدر میشینی و میشی پادشاه اعراب. خب الان دیگه رسیدی. بیت 124. اگر همچنین نیز پیمان کنی، نپیچی ز گفتار و فرمان کنی، جهان سر به سر پادشاهی تو راست، دد و مردم و مرغ و ماهی تو راست. دیگه واضحه دیگه. گفتار اینجا قول و پیمان هست. میگه اگه مثل گذشته روی پیمانی که با من بستی، در حقیقت رو همون عهد و پیمان بمونی، از گفته های من سرپیچی نکنی، نافرمانی نکنی، فرمان ببری، جهان سر به سر پادشاهی تو راست. پادشاهی اعراب که سهله، پادشاهی جهان رو میرسونم به تو، تو رو میشونم روی تخت پادشاهی جهان. سر به سر یعنی سراسر دیگه، تمامی، به کل، همش. پادشاه سراسر گیتی و فرمانروای جانوران درنده و آدمیان و پرندگان و ماهیانت میکنم. همه جانوران روی خشکی، همه آدم‌ها و پرندگان و جانوران دریا، همشون رو در میارم به فرمان تو اگه مطیع من باشی. خب تا اینجا هم که گفته بود و عمل کرده بود. در بیت 126 چون این کرده شد ساز دیگر گرفت، یکی چاره کرد از شگفتی شگفت. ساز دیگر گرفتن کنایه از یه مکر و حیله جدید ابداع کردن دیگه، یه روش دیگه ای رو حالا پیش گرفت. این که انجام شد، ضحاک هم که کلا عقل و خرد داده بود دست ابلیس. چاره هم اینجا به معنای نیرنگ، حیله و فریب هست. این از شگفتی شگفت یعنی دیگه در نهایت شگفت انگیز بودن و حیرت آور بودن، خیلی بدیع بودن. میگه وقتی این انجام شد، ضحاک نشست به جای پدرش و دوباره باهاش اتمام حجت کرد که اگه گوش به فرمان من باشی هر آنچه که میخوای اتفاق میفته. یه نغمه دیگری رو اهریمن ساز کرد و یک نیرنگی شگفت انگیز و به غایت حیرت انگیز به کار بست. حالا چه کرد؟ جوانی برآراست از خیشتن، سخنگوی و بینادل و پاکتن. این جوانی یعنی مانند یک جوان. سخنگوی هم که یعنی سخنور، کسی که از روی تجربه و دانش صحبت میکنه. بینادل هم یعنی دلاگاه، هوشیار. پاکتن هم که پارسا و عفیف. یعنی یک جوانی از خودش درست کرد. حالا میرسیم الان بهش. جوانی برآراست از خیشتن، داره راجع به کی صحبت میکنه؟ راجع به ابلیس. همه اینا رو چید. حالا مکر و حیله جدیدش اینه، خودش رو به شکل یک جوان سخنور و زیرک و نیک چهره در آورد. ابلیس. همیدون به ضحاک بنهاد روی، نبودش جز از آفرین گفتگوی. همیدون یعنی همین چنین، همین گونه، با همین شکل و سر و ریخت. خودش رو به شکل یک جوان آراسته درست کرده بود، با همین شکل و شمایل و با همین هیئت و هیبت رفت به سمت ضحاک. همیدون به ضحاک بنهاد روی، در حالی که هیچ سخنی به جز تحسین و ستایش ضحاک بر لبش نمیروند. نبودش بجز آفرین گفتگوی، یا نبودش جز از آفرین گفتگوی. فقط ستایش میکرد ضحاک رو، یعنی با این شکل رفت جلوی ضحاک. بدو گفت اگر شاه را در خرم، یکی نامور پاک خالیگرم. خیلی مهمه این در خورم هست که من در خرم خوندم، با خالیگرم هم آوا بشه. نامور پاک یعنی بلند آوازه و پارسا. خالیگر هم از خالی به اضافه گر در اومده. خالی به معنی خوردنی هست، مزه کردنی هست. گر هم که پسوند شغل هست، بنابراین خالیگر میشه آشپز. رو کرد به ضحاک، بهش گفت، بدو گفت اگر شاه را در خرم، یکی نامور پاک خالیگرم. یعنی من یه آشپز بلند آوازه هستم و آدم عفیف و امینی هم هستم، آدم پارسایی هستم. البته اگر شاه را در خرم، اگه در خور مقام پادشاه باشم، اگه برای خدمتگزاری به شاه
مناسب باشم، برای این کار آمادم اگه شاه دستور بده. در بیت 130 چو بشنید ضحاک بنواختش، ز بهر خورش جایگه ساختش. این نواختن یعنی مورد لطف قرار دادن، مهربانی کردن، پذیرفتن عملا. خورش هم که یعنی خوردنی و غذا، ز بهر خورش یعنی برای ساختن خورش، برای پخت و پز. و جایگه ساختن هم که یعنی مقام و منزلت دادن، یه رتبه دادن، جایگاه دادن، عملا منصوب کردن. میگه ضحاک هم که این شکلی دید، یه جوان آراسته خوش بر و روی، پارسا و امین و عفیف هم به نظر میرسه و بسیار سخنور و نیکدل هم هست. خب چی بهتر از این؟ ضحاک سخنش رو شنید، باهاش مهربانی کرد و به عنوان آشپز بهش رتبه داد. گفت تو دیگه آشپز دربار باش، مقام و رتبه آشپزی رو بهش داد. کلید خورشخانه پادشاه بدو داد دستور فرمان روا. من بارها و بارها و بارها راجع به این کلمه صحبت کردم، دستور. خواهشاً همیشه خاطرتون باشه در شاهنامه دستور معمولاً برای وزیر، برای در حقیقت سمت وزیر از کلمه دستور استفاده شده. با دستور دادن امروز ما یه مقدار متفاوته، کم کم تغییر پیدا کرده، معنی به این نقطه رسیده. کلید خورشخانه پادشاه، خورشخانه میشه هم آشپزخونه، دستورم که وزیر. میگه هیچی دیگه، این اتفاق که افتاد و ضحاک هم با این مهربانی کرد و پذیرفتش، بنابراین وزیر ضحاک کلید آشپزخونه دربار پادشاه رو داد به این ابلیس که در ظاهر یک جوان خوشبر رو اومده سمتش. ابیات بعدی مهمن از این جهت که خلق و خوی رژیم غذایی مورد علاقه فردوسی رو هم به دست شما میده و خب خیلی حکیمانه هم هست. یعنی صحبت‌هایی که او 1000 سال پیش کرده امروز دارید زمزمه هاش رو میشنوید. این نشون میده که از دیرباز تا کنون نگاه راجع به خوردن گوشت جانوران همین بوده. فراوان نبود آن زمان پرورش، که کمتر بود از کشتنی ها خورش. پرورش یعنی غذا، خوراک و طعام. کشتنی ها هم منظور کشتن هر جانوریه که گوشتش رو میشد خورد، سزاوار خوردن بود. داره میگه در اون دوران غذاهای گوناگونی نبود، چون از انواع جانورانی که گوشتشون قابل خوردن بود کمتر غذا پخته میشد. یعنی بیشتر مردم گیاهخواری میکردن تا گوشتخواری. زهر گوشت از مرغ و از چارپای، خورش کرد و آورد یک یک به جای. میگه از اونجایی که این ابلیس بود به جای آوردن یعنی فراهم کردن. میگه از هر گونه گوشت پرنده و چارپایان غذا درست میکرد و نوبت به نوبت به موقع میبرد برای ضحاک. به خونش بپرورد برسان شیر، بدان تا کند پادشاه را دلیر. دلیر اینجا به معنای صرفاً جسور نیست، معنای گستاخی و بیشرمی و متحور بودن هم میده. یعنی در دشمنی سعی داشت که بیباکش بکنه، دلیرش بکنه. برسان هم که یعنی همچون. داره میگه به خونش بپرورد برسان شیر، بدان تا کند پادشاه را دلیر. میگه برای اینکه شاه رو بی‌پروا و جسور و گستاخ بکنه این کار رو میکرد. اون رو تبدیل بکنه به یک شیر، مثل یک جانور درنده بکندش، از خون و گوشت جانوران بهش غذا میداد. که این خب نشونتون میده دیدگاه فردوسی به این ماجرا چیه. البته این کلمه یکایک و یک به یک که بیان کرده خودش حائز اهمیت هست. میگه زهر گوشت از مرغ از چارپای، خورش کرد و آورد یک یک به جای. یعنی پشت سر هم این کار رو میکرد، نه با فاصله. کلا رژیم غذایی رو تبدیل کرده بود به گوشت و در حقیقت خون این حیوانات. سخن هر چه گویدش فرمان کند، به فرمان او دل گروگان کند. گروگان اینجا یعنی بنده، عبد. دل گروگان کردن یعنی دل سپردن دیگه، توجه کردن، پذیرفتن، مطیع بودن. میگه این کار رو میکرد، از گوشت این جانوران غذا درست میکرد. در دیدگاه خودش میخواست او رو دلیر و گستاخ و جنگجو و درنده بکنه، اما خب غذاهای خوشمزه‌ای رو درست میکرد و میبرد میداد به ضحاک و باعث میشد که ضحاک یواش یواش دل به او بده و مطیع او بشه و هر چی که اهریمن میگه فرمانبری بکنه و به دستورش تن در بده. در بیت 136 و 137 میگه خورش زرده خایه دادش نخست، بدان داشتش
یک زمان تندرست. این کلمه خایه به معنای تخم اساساً تخم مرغ هست، اگر بدونید به این معنی استفاده میشه. دادن هم که یعنی خوراندن. میگه اول بهش زرده تخم مرغ خوروند، خورش زرده خایه دادش نخست، بدان داشتش یک زمان تندرست. و خب زرده تخم مرغ خیلی انرژیکه. میگه اول بهش زرده تخم مرغ خوروند و در مدت کوتاهی ضحاک رو با این خوراک زرده تخم مرغ نیرومند کرد. بخورد و بر او آفرین کرد سخت، مژه یافت خواندش ورا نیک بخت. آفرین کردن که این تحسین و ستایش کردن، و مژه همون مزه هست، یعنی طعم، حس و ذائقه. در پهلوی ساسانی میژک بهش میگفتن، برای همین مژه بوده، یواش یواش کم کم معرب شده، تبدیل شده به مزه. مژه یافتن یعنی درک پیدا کردن از مزه و طعم. میگه ضحاک این خوراک رو، همین زرده تخم مرغ رو که خورد، از مزه غذا خوشش اومد و به همین واسطه لقب نیکبخت و بختیار داد در حقیقت به آشپز خودش. یا میشه این گونه هم معنیش کرد که چون از مزه غذا خوشش اومد، اون رو به واسطه اینکه این پیشه آشپزی رو خیلی خوب میدونه و بهش وارده، بهش لقب نیکبخت داد. در بیت 38 میرسیم به یکی از اون کلمات جذابی که به مرور معنیش تغییر پیدا کرده و ما الان از معنی تغییر یافتش استفاده میکنیم. چون این گفت ابلیس نیرنگ ساز، که جاوید زی شاد و گردن فراز. ضحاک ازش تشکر کرد به واسطه این غذای خوشمزه‌ای که بهش داده و ابلیس هم اهریمن فریبکار گفت که قربون دست تو فقط در شادی و در حقیقت سرافرازی زندگی ابدی پیدا بکن، قرین شادی و سرافرازی جاودان شو، خوش زندگانی کن، من آرزوم همینه و خوشحالم از خوشحالی تو. ابلیس البته در لباس همون جوان آراسته. اما کلمه‌ای که راجبش میخواستم صحبت کنم نیرنگ هست که امروز به معنای در حقیقت حیله و فریب ازش استفاده میکنیم، اما در گذشته این گونه نبود. نیرنگ در پهلوی ساسانی میگفتن بهش نیرنگ و در نسخ خطی در وندیداد اشاره به این موضوع شده. نیرنگ ها مراسم و مناسک دینی و مذهبی بودن. حالا موارد مختلف بود، نیرنگ آتش بود، نیرنگ دستشو بود، نیرنگ کسی بستن بود. برای نیرنگ ها یک تأثیرهای فراتبیعی، ماوراءالطبیعی در حقیقت قائل می شدن و برای هر پیش آمد بد و دفع هر آسیبی از این نیرنگ ها استفاده می کردن، از این مناسک مذهبی، از این عملا دعاها به عبارتی. و این نیرنگ از کلمات دینی فرهنگ زرتشتی بوده، اما پس از رواج اسلام در ایران و بیگانه شدن تدریجی ایرانیان با اصطلاحات پیشینیانشون، یواش یواش معنی اصلی و قدیمی این کلمه نیرنگ که عملاً یک دعا بود تغییر پیدا کرد به افسون، سحر، جادو و فریب. احتمالاً به واسطه اینکه پس از رواج اسلام میخواستن مناسک دین زرتشت رو به نوعی سرکوب بکنن یا تغییرش بدن، کلمات رو به این شکل تغییر دادن و شاید هم یکی از دلایلش تأثیر خارق‌العاده این نیرنگ ها و این دعاها و این ورت‌هایی بود که میخوندن اون زمان برای دفع بلایا. علی ای حال، بنابراین نیرنگ نوعی از دعا در دین زرتشتی بود، اما در دین اسلام این کلمه تبدیل میشه به حیله و مکر. بنابراین اینجا هم نیرنگساز یا نیرنگساز حیله‌گر و مکار و فریبکار هست. اینجا میگه چنین گفت ابلیس نیرنگساز، یعنی میگه اهریمن فریبکار فقط رفت جلوی ضحاک و وقتی از اهریمن ضحاک داشت تشکر میکرد بهش گفت فقط شادمان زندگی کن و سربلند باش. که فردا از آن گونه سازم خورش، که از او باشدت سر به سر پرورش. پرورش بودن از چیزی یعنی نصیب یافتن و فایده بردن از چیزی. میگه تو فقط شاد زندگی کن، خوشحال و سرافراز باش که فردا برات یه خوراکی بپزن که از اون سراسر تندرستی و بهبودی برات بهره بشه و بهره مند بشی ازش. در بیت 140 میگه برفت و همه شب سگالش گرفت، که فردا ز خوردن
چه سازد شگفت. سگالش گرفتن یعنی اندیشیدن و فکر کردن. میگه اینو گفت و شب اهریمن رفت سراسر شب رو در اندیشه بود که من فردا چی درست بکنم، چه خورش و چه خوردنی شگفت آوری برای ضحاک درست کنم ببرم. دگر روز چون گنبد لاژورد برآورد و بنمود یاقوت زرد. گنبد لاژورد گنبد نیلی رنگ استعاره از آسمان هست و یاقوت زرد هم خب یاقوت که نام یک جواهر هست در رنگ‌های سرخ و زرد و کبود هست، اینجا استعاره از آفتابه. میگه شب رو سراسر داشت فکر میکرد و دگر روز چون گنبد لاژورد برآورد و بنمود یاقوت زرد، یعنی بامداد که شد، سر صبح که شد، هنگامی که این گنبد کبود رنگ و نیلی رنگ آسمان آفتاب رو بر بلندای تختگاه در حقیقت ضحاک برافراشت و پرتوی یاقوت نشان و زرینش پدیدار شد، خورش ها ز کبک و تذرو سپید بسازید و آمد دلی پر امید. نتیجه افکار دیشب اهریمن این شده. دیشب داشت سگالش میکرد که من چه بکنم. این آفتاب که سیاهی شب رو درید و بیرون اومد با خورش ها و خوردنی های از گوشت کبک و تذرو سپید بلند شد اومد با دلی امیدوار که دیگه ضحاک الان خوشش میاد، اینا رو بخوره میپسنده. کبک یک گونه ای از پرنده ها هست از دسته ماکیان، گوشت لذیذی داره، گویا شکار میکنن برای خوردن. دراج هم بهش میگن. تذرو هم که اینجا میبینید، تذرو سپید، تذرو قرقاول هست، معمولا با پرهای رنگین هست، اما نوع سپیدش هم هست که اینجا ابلیس در لباس اون جوان آراسته و آشپز این غذا رو درست میکنه، میبره بده به ضحاک به این امید که ضحاک خوشش بیاد و میاد. در بیت بعدی میگه شه تازیان چون به خوان دست برد سر کم خرد مهر او را سپرد. بسیار مهمه این سر کم خرد، مجازاً وجود نادان، دل نادان، این مغز بیخرد و کم عقلی و نادانی ضحاک رو نشون میده و دائما در داستان برای شما ذکر میکنه. هر 10 بیت، هر 20 بیت، هر 50 بیت ذکر میکنه برای شما که این ضحاک شه تازیانه، یعنی پادشاه عرب هاست. این بیدلیل هی برای شما ذکر نمیکنه این موضوع رو. مهر کسی رو به دل سپردن هم که یعنی کاملا مسخر کسی شدن، دلبسته و فریفته کسی شدن، سرسپرده کسی شدن عملا. میگه ضحاک این پادشاه عرب ها، شه تازیان، دستشو که برد تو سفره، این غذا رو که خورد چشید، این وجود نادانش و این عقل کم خردش رام و فرمان بردار اون ابلیس شد که در ظاهر یک جوان آراسته در شغل آشپز خودش رو نزدیک به ضحاک کرده بود. اینقدر ساده با 4 تا خوراکی رام شد. در بیت 144 میگه سدیگر به مرغ و کباب بره بیاراست خان از خورش یک سره. آراستن یعنی چیدن و پهن کردن سفره، خان آراستن همینه، غذای رنگین فرام، سفره رنگین چیدن. یه روز سوم، سدیگر یعنی روز سوم، از خوراک مرغ و بره سفره‌های رنگارنگی گسترده کرد و به روز 4 چو بنهاد خان خورش ساخت از پشت گاو جوان. دیگه ته هنرش رو در روز 4 انجام میده. گاو جوان اینجا ازش گوساله هست. میگه در روز 4 با خوراکی از گوشت پشت گوساله یه سفره رنگینی براش فراهم کرد که دیگه ایکس تو مایا استیک برده براش فکر کنم. در بیت 146 و 147 میگه بدو اندرون زعفران و گلاب همی سال خورده می و مشک ناب. سال خورده می یعنی می قدیمی دیگه، یعنی کهنه شراب. این غذا رو از گوشت گوساله براش برد و سفره رنگینی چیند و در اون خوراک زعفران و گلاب ریخته بود، باده کهن و مشک خالص هم به کار برده بود. دیگه یه چیز درجه 1 بود برش. چو ضحاک دست اندر آورد و خورد شگفت آمدش زان هوشیوار مرد. تا حالا همچین چیزایی نخورده بود. هوشیوار مرد هم یعنی مرد هوشیار و خردمند. میگه ضحاک دست پیش برد از این غذا که خورد، دیگه اصلا از چیره دستی این آشپزش، از این مرد هوشمند شگفت زده شده بود که این چجوری اینا رو درست میکنه. در بیت 148 میگه بدو گفت بنگر که تا آرزوی چه خواهی بخواه از من نیک خوی. شما شخصیت ضحاک رو ببینید چه شکلی برای شما داره ترسیم میکنه
یعنی از غذا خوردن و خوردن این غذاها چنان لذت میبره که رو میکنه به این جوان، به این ابلیس، میگه بگو ببینم چه آرزویی داری. نه انقدر خوشمزه است که من شگفت زده شدم، هر آرزویی داری من برآورده میکنم. بدو گفت بنگر که تا آرزوی چه خواهی بخواه از من نیک خوی. نیک خوی یعنی نرم دل، مهربان و خوش رفتار. رو میکنه بهش میگه ای مهربان، قشنگ آیه جوان آشپز و در پس پرده جناب آیه ابلیس، لطفاً خوب فکر کن ببین چی میخوای، چه خواسته‌ای داری بگو. من سلطان برآورده کردن خواسته تو هم، الان قول چراغ جادوی تو هم دیگه، میخوای هر چی میخوای بخوا من انجامش میدم. خورشگر بدو گفت که ای پادشاه همیشه بزی شاد و فرمان روا. خورشگر که اینجا خب همون آشپز هست، میگه آشپز به ضحاک گفتش که ای پادشاه من همواره آرزومندم که تو در شادمانی و فرمان روایی زندگی کنی. همینجوری هندونه زیر بغل ضحاک بود که میداد و ضحاک رو همینجوری باد میکرد و خودش رو محبوب تر میکرد. گفت من اصلا آرزوم اینه که شما شاد باشی، من چیز دیگه ای نمیخوام. مرا دل سراسر پر از مهر توست، همه توشه جانم از چهر توست. اینا رو کی داره میگه؟ ابلیس داره میگه به ضحاک. توشه یعنی تاب و توان، طاقت، قوت. میگه دل من سراسر آکنده و مالامال از مهر و محبت توه و اصلا آرام و قرار جان و روح من اینه که تو هر روز صبح بشه بلند شی، من چهره توی پادشاه رو خوشحال و خندان ببینم، برات خورش ها و خوردنی های جذاب، غذاهای زیبا درست بکنم، غذاهای خوش‌طعم بیارم برات بخوری، لذت ببری و شاد و شادمان و استوار و سرافراز باشی. یکی حاجت هستم به پیروز شاه وگرچه مرا نیست این پایگاه. یعنی با یک مظلوم نمایی خاص، چه شکلی داره عملیات روانی میکنه برای ضحاک. با مظلوم نمایی میاد، اول تعریف او رو میکنه، میگه من اصلا چی کارم که چیزی از شما بخوام، هر کاری میکنم وظیفه‌مه، یه حاجت کوچیک دارم. حالا این حاجت هستم یعنی من یه حاجت دارم. پیروز شاه هم که اینجا لقبیه که داره برای برازنده ضحاک میدونه، یعنی شاه توانگر و قدرتمند. پایگاه هم اینجا مجازن یعنی مقام و منزلت. یکی حاجت هستم به پیروز شاه، یه حاجت کوچیک دارم از این شاه کامگار پرتوان. وگرچه مرا نیست این پایگاه، گرچه که خودم میدونم من اصلا قدر و منزلت چنین درخواستی رو ندارم. دیدید یه وقت آدم میره یه چیزی رو میخواد یه جوری به کسی بگه، یه مقدار خودشون میاره پایین که طرف مقابل یه مهر و محبت و عطوفتی بکنه، بپذیره. همینه. حالا چی هست درخواستش؟ جذاب. که فرمان دهد تا سر کتف اوی ببوسم برو برنهم چشم و روی. حاجت همینه که اگه این فرمان دادن یعنی رخصت دادن دیگه، سر کتفم که یعنی بالایشونه. میگه درخواستم اینه که اگه این شاه کامکار، این شاه توانگر، شما ضحاک به من رخصت بدی، اجازه بدی، من بیام سر شانه شاه رو ببوسم، سر شانه شما رو ببوسم و این چشم و چهرم رو بسایم و بذارم روی سر شانه شما. نمیدونم دقت کردید یا نه، به نشانه احترام و مطیع بودن میبوسن و سر روی شانه کسی میذاره. ضحاک هم که دیگه اصلا در عالم دیگه سیر میکرد دیگه، الان رضایت هم داشت. چو ضحاک بشنید گفتار اوی نهانی ندانست بازار اوی. جذابه این بازار اینجا مجازن یعنی توطئه ها. یه وقتی ضحاک سخنان او رو شنید، این نیرنگ و حیله‌ای که این ابلیس در ظاهر اون آشپز جوان داشت به کار میبرد، پی نبرد به این نیرنگ. بدو گفت دادم من این کام تو بلندی گرد زین مگر نام تو. و همینو میخواستیم شوی بداره، کام و آرزوی تو. کام دادن یعنی به آرزو رسوندن دیگه. گرد هم مخفف گیرده، بلندی گرفتن نام هست. این بلندی گرد زین مگر نام تو یعنی نامت بلند آوازه بشه، که نای از نامدار شدن و مشهور شدنه. گفت باش، آرزود همینه، بی شونه منو ببوسی، چشمت بس پیشونی تو روی شونه من بذاری، بی بکنیم. من آرزوتو برآورده میکنم به امید آنکه به واسطه این نزدیکی، این اجازه‌ای که من به تو میدم که تو بیا شانه پادشاه رو ببوسی، نامدار بشی و عزت و احترامی پیدا کنی. بفرمود تا دیو چون جفت اوی همی بوسه داد از بر سفت اوی. فرمودن اینجا اجازه دادن و رخصت دادن هست. سفت هم یعنی شانه.
دیگه اینجا اسم آشپز و خالیگر رو نمیاره دیگه، چون داستان رسیده به نقطه عطفش نام دیو رو مطرح میکنه مجددا فردوسی. بفرمود تا دیو چون جفت اوی هم یعنی مثل همسرش. میگه اجازه داد دیو مثل همسرش بیاد این در حقیقت سرشونه های ضحاک رو ببوسه. و نکته جذاب اینجا شروع میشه. در بیت 156 میگه ببوسید و شد در زمان ناپدید، کس اندر جهان این شگفتی ندید. میگه بلا فاصله زمانی که اهریمن سر شونه های ضحاک رو بوسید بیدرنگ غیب شد، در زمان ناپدید شد و کسی در جهان ماجرایی به این شگفت انگیزی ندیده بود تا اون موقع. دو مار سیاه از دو کتفش برست، غمی گشت و از هر سوی چاره جست. غمی اینجا یعنی غمگین و اندوهگین و ناراحت، رستن هم که یعنی رویدن و بیرون اومدن. میگه تا این بوسه رو زد و غیب شد این آشپز، یعنی عملا ابلیس و دیو، 2 مار سیاه از سرشونه های ضحاک شروع کرد به رویدن و او بیقرار و ناآرام شد و از هر گوشه کناری دنبال چاره میگشت که من چیکارش باید بکنم. به این نتیجه رسید در بیت 158 سرانجام ببرید هر دو ز کفت، سزد گر بمانی بدین در شگفت. خودش میدونه چقدر شگفت انگیز فردوسی این داستان. بیا آخر عاقبت کار دید دیگه کاری نمیتونم بکنم، درگیر این دوتا شدم، همینجوری دارن رشد میکنن و جفتشون رو برید ضحاک. و انقدر میدونه فردوسی که چقدر جذاب و عجیبه این داستان، به من و شمای مخاطب هم حق میده. میگه سزد گر بمانی بدین در شگفت. میگه انصافا سزاوار اگه شگفت زده بشی از این چیزی که داری میبینی الان و چیزی که داری میشنوی. شگفت انگیزتر در بیت آخری است که امروز براتون میخونم. چو شاخ درخت آن 2 مار سیاه، برآمد دگرباره از کتف شاه. دید به این سادگی ها قرار نیست از این 2 ماری که ابلیس روی شونه‌هاش بوسه زده و کاشته خلاص بشه. این 2 رو از بیخ بریده بود، ولی این 2 مار سیاه مثل شاخه درخت دوباره از روی شانه های شاه ضحاک رویدن. امیدوارم از این قسمت هم لذت برده باشی. جذابیت شاهنامه روز به روز افزون خواهد شد. بنابراین از دستش ندید. اگه کانال رو سابسکرایب نکردید لطفاً همین الان کانال رو سابسکرایب بفرمایید، زنگوله کنارش رو هم بزنید، پست‌های بعدی رو از دست ندید. همینطور بقیه شبکه‌های اجتماعی ما بچه‌ها همیشه این گوشه براتون نمایشش میدن، لینکش رو هم در دیسکریپشن تقدیم حضورتون میکنن. با یک کلیک بهش جوین میشید قطعاً. و اگر قصد همیاری به مجموعه پرژن پوئتری رو دارید، اگر داخل ایران هستید که البته خیلی واقعا با این شرایط اقتصادی داخل ایران من توقعی از مخاطب داخل ایران ندارم حقیقتا، امیدوارم هر جا هستن سرزنده و سرحال باشن و بتونن با ممارست به این شرایط ادامه بدن، حداقل بتونیم زنده بمونیم و در کنار هم حقیقتا. و اگر خارج از ایران هستید میتونید از لینک پیپل استفاده بفرمایید، همیاریتون رو به ما برسونید. قطعا به ما بسیار کمک میکنه که سریعتر پست‌ها رو به دست شما برسونید. در پست بعدی هم ببینمتون. به سلامت.